ایران به عنوان یکی از قدرت‌های نظامی منطقه تلاش کرده تا با توسعه و به کارگیری فناوری‌های پیشرفته تو حوزه تسلیحات، بازدارندگی و قدرت تهاجمی خودش رو افزایش بده. یکی از دستاوردهای مهم این حوزه موشک کروز دوربرد استورم شادوی ایرانیه که تونسته با ترکیب فناوری‌های بومی و نوآوری‌های بین‌المللی جایگاه ایران رو بین قدرت‌های منطقه‌ای تقویت کنه. این موشک با طراحی پیشرفته و قابلیت‌های متنوع پاسخی به نیازهای نظامی استراتژیک کشور به شمار میاد. اما بریم سراغ مهمترین مبحث، یعنی مشخصات فنی و طراحی پیشرفته استورم شادوی ایران. موشک استورم شادو با طولی حدود 5 تا 6 متر و وزنی حدود 1300 کیلوگرم بین موشک‌های کروز دوربرد طبقه بندی میشه. این موشک از موتور توربوجت بهره میبره که سرعتی معادل 8 ماخ به اون میده و امکان حمله به اهداف تو فاصله‌های بسیار دور رو فراهم میکنه. برد بیش از 500 کیلومتری این موشک به نیروهای مسلح ایران اجازه میده تا اهداف مهم و استراتژیک دشمن رو از فاصله‌های امن مورد هدف قرار بدن. استورم شادوی ایران به یک سیستم هدایت مرکب شامل GPS، هدایت اینرسی و سامانه دیداری الکترواپتیک مجهزه که دقت بالایی تو مسیریابی و هدفگیری ایجاد میکنه. استفاده از این سامانه‌های ترکیبی توانایی هدایت موشک حتی تو شرایطی که سیگنال‌های GPS مختل شدن رو فراهم کرده و به اون امکان میده تا تو عملیات‌های جنگ الکترونیک کارایی بالایی داشته باشه. ترکیب این ویژگی ها با سامانه های هدایت پیشرفته احتمال خطا رو به حداقل رسونده و دقت هدفگیری رو افزایش میده. بدنه و ساختار مقاوم با طراحی آیرودینامیک. بدنه این موشک استورم شادوی ایران با استفاده از مواد کامپوزیتی پیشرفته طراحی شده. این مواد به غیر از کاهش وزن کلی موشک باعث میشه که ردیابی اون توسط رادارهای دشمن دشوارتر بشه. سطح مقطع راداری پایین این موشک و طراحی آیرودینامیکی خاص اون امکان پرواز تو ارتفاع پایین و عبور از سامانه‌های پدافندی پیچیده رو فراهم میکنه. پرواز تو ارتفاع پایین همچنین توانایی فرار از رادارهای دشمن و کاهش احتمال رهگیری و انهدام اون رو افزایش میده. استفاده از فناوری‌ها شامل پوشش‌های ضد رادار و سیستم‌های دفاع الکترونیک پیشرفته تو بدنه موشک یکی از مزیت‌های کلیدی اون به شمار میاد. این قابلیت‌ها موشک رو قادر می‌سازه تا به مسیر خودش ادامه بده و از شلیک‌های پدافندی دشمن در امان باشه. ولی کاربردهای استراتژیک و اهداف مهم از ساخت این موشک چیه؟ استورم شادوی ایران یکی از ابزارهای استراتژیک تو زرادخانه تسلیحاتی کشوره که میتونه تو حملات تهاجمی به تأسیسات حیاتی دشمن و عملیات‌های پیشدستانه استفاده بشه. این موشک با قابلیت حمل انواع سر جنگی شامل سر جنگی انفجاری، ضد بتون و حتی سر جنگی ویژه برای تخریب اهداف مقاوم، توانایی نفوذ به تأسیسات زیرزمینی و ساختمان‌های مستحکم رو داره. این ویژگی ها باعث میشه که استورم شادو برای نابودی پایگاه‌های نظامی، انبارهای مهمات، باندهای فرودگاه‌ها و سایر زیرساخت‌های کلیدی دشمن به کار گرفته بشه. قابلیت تغییر مسیر تو طول پرواز به موشک اجازه میده تا به سمت اهداف متحرک هدایت بشه. این ویژگی به ویژه تو عملیات‌های دریایی برای حمله به کشتی‌ها و ناوهای دشمن کارآمده. استورم شادوی ایران با این ویژگی‌ها تو دسته تسلیحات چند منظوره قرار میگیره که نه تنها برای حمله به اهداف ثابت بلکه برای حمله به اهداف متحرک به کار بره. قابلیت‌های دفاعی و ویژگی‌های بازدارنده این موشک. استورم شادوی ایران با توانایی‌های ویژه خودش نقش مهمی تو استراتژی‌های دفاعی و بازدارنده ایفا می‌کنه. این موشک با قابلیت برنامه ریزی برای مسیرهای پروازی پیچیده و توانایی انجام مانورهای گمراه کننده میتونه سامانه‌های دفاع هوایی دشمن رو به چالش بکشه.
تغییر مسیرهای سریع و پرواز تو ارتفاع پایین احتمال شناسایی و انهدام موشک توسط پدافندهای دشمن رو به حداقل میرسونه. استفاده از استورم شادو ایران تو حملات پیشدستانه یا به عنوان بخشی از یک عملیات مشترک با بقیه نیروهای نظامی به فرمانده ها اجازه میده تا با سرعت و دقت بالا به تهدیدات پاسخ بدن. این موشک تو شرایط بحرانی و درگیری‌های مسلحانه به عنوان ابزاری مؤثر برای دفاع و پاسخگویی سریع به دشمن عمل میکنه. توسعه بومی و دستیابی به فناوری‌های نوین یکی از افتخارات ایران تو ساخت استورم شادو استفاده از فناوری‌های بومی و توسعه اون با بهره‌گیری از توان‌های داخلیه. تو سایه تحریم‌های گسترده و محدودیت‌های دسترسی به تجهیزات و قطعات پیشرفته، مهندسان ایرانی با اتکا به دانش و تجربیات بومی خودشون موفق به توسعه این موشک شدند. این تلاش ها نه تنها موجب کاهش وابستگی کشور به فناوری‌های خارجی شد، بلکه توان و تولید نوآوری در صنایع نظامی کشور را افزایش داد و ایران را به یکی از تولید کنندگان موشک‌های پیشرفته تو جهان تبدیل کرد. استفاده از مواد کامپوزیتی خاص و فناوری‌های پیشرفته تو بخش‌های مختلف این موشک نشون از توانمندی بالای ایران تو به کارگیری نوآوری‌های تکنولوژیکی داره. توسعه استورم شادو ایران با هدف پاسخگویی به نیازهای نظامی کشور و توانایی مقابله با تهدیدات جدید یکی از گام‌های مهم تو مسیر خودکفایی نظامی کشور به شمار میره. چالش‌ها و فرصت‌ها تو مسیر توسعه استورم شادو. توسعه استورم شادو ایران با چالش‌های زیادی همراه بوده. محدودیت‌های دسترسی به تکنولوژی‌های مدرن و تحریم‌های شدید بین‌المللی بعضی از مشکلاتی بودند که مهندسای ایرانی تو مسیر ساخت این موشک با اون به مشکل مواجه شدند. با این حال این چالش ها به عنوان فرصتی برای تقویت و رشد صنایع داخلی و پیدا کردن راه حل های بومی مورد استفاده قرار گرفتند. پیامدهای استراتژیک و تأثیرات منطقه‌ای، معرفی و به کارگیری موشک استورم شادو ایران تأثیرات بزرگی تو منطقه داشته و توازن قدرت رو تا حدی به نفع ایران تغییر داده. قدرت‌های منطقه‌ای و جهانی با دیدن توانمندی‌های جدید ایران به بازنگری تو سیاست‌ها و راهبردهای خودشون پرداختند. این موشک به دلیل قابلیت‌های بالای خودش تونسته پیام قاطعی از عزم ایران برای دفاع از منافع ملی و تمامیت ارضی خودش رو به نمایش بذاره. اینم از بررسی موشک استورم شادو ایران. امیدوارم از تماشای این ویدیو لذت برده باشید.